درس 17. اسم فاعل. نویسنده، آینده، زننده، رونده، راننده. کلید تمرین 81. آورنده، شکننده، سوزنده، خرنده، برنده، گیرنده، آینده، برنده، کننده، خورنده، رونده، دارنده، شنونده، زننده، کشنده، سازنده، خواننده، گوینده، کشنده. نویسنده. کلید تمرین 82. 1. در 2-3 روز آینده. 2. نویسنده این مقاله کیست؟ 3. کارد برنده. 4. این کتاب خواننده فراوان دارد. 5. آفتاب سوزنده. 6. گوینده داستان. 7. بیماری کشنده. 8. سازنده آپارتمان. 9. دارنده بلیت شماره 55. 10. گیرنده نامه. اسم معنا: زیبایی، پیری، زندگی، بلندی، سیاهی. رانندگی. کلید تمرین 83. جوانی، تندخویی، تشنگی، گرسنگی، زشتی، دیوانگی، زردی، گرمی، بزرگی، کوچکی، قشنگی، مهربانی، خوبی، بدی، تمیزی، خستگی، بیماری، افسردگی، خوشی، سرخی، روشنی، تاریکی. آموزندگی. کلید تمرین 84. تنبلی، تازگی، آموزندگی، سختی، آسانی، تاریکی، درستی، بیچارگی، خشکی، خودخواهی، نادانی، ناراحتی، دورویی، نگرانی، پستی، بیماری. مریضی. صفت نسبی: ایرانی، نفتی، خانگی، اقتصادی، کجایی، احمدی. کلید تمرین 85. افریقایی، آسیایی، اروپایی، آمریکایی، هندی، پاکستانی، تهرانی، ایتالیایی، اسپانیایی، دانمارکی، روسی، دریایی، آسمانی، هوایی، زمینی،
آهنی، فلزی، نایلونی، محمودی، آمری، طلایی، نقره‌ای، مسی، شمالی، جنوبی، شرقی، غربی، یونانی، چینی، ژاپنی، پنبه‌ای، پشمی، شهری، روستایی. کلید تمرین 86. پست هوایی، پست زمینی، نامه هوایی، کتابی، ببر کاغذی، انگلیسی، فرانسوی، ترکی، چوبی، آلمانی، عربی، خارجی، تاریخی، بارانی، لباس تابستانی، روز زمستانی، برفی، طوفانی، هوای بهاری. دولتی. تمرین 87. بشنوید و تکرار کنید. خانه او بزرگ است و خانه من هم بزرگ است، اما خانه من به بزرگی خانه او نیست. قد پسر شما به بلندی قد من است. پول احمد به اندازه پول نادر بود. آدمی به خوبی پدر محسن ندیده بودم. خدا رحمتش کند. زنی به مهربانی او هرگز سراغ ندارم. خدا حفظش کند. چکی به مبلغ 3000 تومان برایش کشیدم. ببخشید آقا، شما کجایی هستین؟ اهل تهران یا اهل شیراز؟ برای چه صندلی فلزی برای اتاق کارتان نمی خرید؟ برای اینکه نه تنها صندلی فلزی به قشنگی صندلی چوبی نیست، بلکه گرانتر هم هست. اتاق پذیرایی ما به اندازه کافی روشنی ندارد. او به این خانه احتیاج ندارد. او خانه به این بزرگی را نمی خواهد. زمینی به طول 500 متر و به عرض 60 متر. باید کمی استراحت کنم، چون دیگر نمی توانم چیزی بنویسم. مرد دیگری که او را نمی شناختم وارد شد. آیا چیز دیگری میل دارید؟ لطفاً یک چایی دیگر برایم بیاورید. آنها یکدیگر را نمی توانند تحمل کنند. کلید تمرین 88. 1. مردی به سن شما. 2. اتاقی به طول 8 متر و به عرض 5 متر. 3. پیرمردی به سادگی یک بچه. 4. پول من به اندازه پول شما نیست. 5. اتاق او به بزرگی یک جعبه بزرگ بود. 6. آیا لباسهای شما به تمیزی و شیکی لباسهای او هست؟ 7.
آنها چکی به مبلغ 1500 تومان برای من فرستادند. 8. ماشین به این بزرگی بنزین زیاد احتیاج دارد. 9. آیا واقعاً به دوستی من احتیاج دارید؟ 10. شما دیگر احتیاج به استراحت ندارید، چون حالتان کاملا خوب است. 11. من احتیاج نداشتم پیش شما بیایم. 12. آنها یکدیگر را دوست دارند. 13. خیلی متشکرم، ولی دیگه میل ندارم. 14. نگران نباش، من یکی دیگه بهت میدم. 15. ما کاملا میتونیم با هم دیگه بسازیم. تمرین 89. داستان زیر را بخوانید. درست دیدن و درست شنیدن. نه، من هرگز آقای خردمند را فراموش نمی کنم. سالهاست که او را ندیدم. در آن وقت که من در کلاس 3 دبستان درس می‌خواندم، آقای خردمند معلم من بود. من پیش از آقای خردمند معلم‌های دیگری هم داشتم. بعد از او هم معلم‌های دیگری داشتم. ولی هنوز هر وقت که درباره مدرسه و درس و معلم فکر می کنم، به یاد آقای خردمند می افتم. آقای خردمند در آن سال که معلم من بود چیزهای بسیاری به من یاد داد که در همه عمر به دردم خوردند. ولی حالا وقتی که فکر می کنم می بینم که بهترین چیزی که او به من یاد داده است دیدن و شنیدن است. در حقیقت آقای خردمند درست نگاه کردن و درست گوش دادن را به من یاد داد. روزهای آخر اسفند بود. یک روز آقای خردمند به کلاس ما آمد. از ما پرسید حالا چه فصلی است؟ همه با هم گفتیم زمستان. آقای خردمند گفت جواب شما درست است، ولی من اگر به جای شما بودم جوابی از این کاملتر می دادم. می گفتم که آخر زمستان است و بهار دارد می آید. حالا بگویید از کجا می فهمیم که بهار دارد می آید؟ محمود گفت معلوم است. چند روز دیگر عید نوروز است و عید نوروز روز اول بهار است. آقای خردمند گفت آری، من میدانم که بهار دارد می آید، برای اینکه نشانه‌های آن را دیدم. شما هم اگر درست نگاه کنید
نشانه‌های بهار را می‌بینید. 2 روز به شما وقت می‌دهم. سعی کنید که نشانه‌ای از بهار ببینید یا بشنوید. بعد آن نشانه را به کلاس بیاورید یا آن را برای ما بگویید. جنگل کوچکی در نزدیکی خانه ما بود. از کلاس که بیرون آمدم با خود گفتم امروز عصر به جنگل می روم و نشانه‌ای از بهار پیدا می کنم. عصر آن روز نتوانستم به جنگل بروم. پدرم کارگر بود و از صبح تا شب در کارخانه کار میکرد. چند روز بود که حال مادرم خوش نبود. آن روز عصر او میخواست پیش پزشک برود. ناچار من در خانه ماندم تا از برادر و خواهر کوچکترم نگهداری کنم. با خودم گفتم فردا عصر به جنگل می روم. عصر روز بعد با عجله از مدرسه به خانه آمدم. آن روز حال مادرم کمی بهتر شده بود. مادرم از صبح زود مشغول کار شده بود. 2 اتاقی را که ما در آنها زندگی می کردیم تمیز کرده بود. عصر که به خانه آمدم گفت عید دارد می آید. زیرزمین خانه کثیف و پر از آشغال است. من امروز اتاقها را تمیز کرده ام. کمی از آشغالهای توی زیرزمین را هم بیرون آورده ام. اما دیگر خسته ام